سلام بچه ها، در این ویدیو میخواییم برای شما چند تا خبر از مارکت رو صحبت کنیم. ویدیو رو اگه لایک کنین، بازار ارزهای دیجیتال یک افت کوچیک کرده. بیت کوین روی 44,500 دلار معامله میشه لحظه ای که من ویدیو ریکورد میکنم. ایتریوم تقریبا روی 3000 دلار، کوین بایننس 381 دلار، کاردانا 1.75 سنت. کاردانا دیشب خیلی رشد کرد. درباره کاردانا خبر مهم برای شما دارم. و XRP روی 96 سنت در حال حاضر معامله میشه. تقریبا تا 1 دلار را دیشب پشت سر گذاشتن و همچنین دوج کوین هم روی 26 سنت هست در حال حاضر. ایتریوم از نگاه دارایی ماسترکارد را پشت سر گذاشتن. مشتریان سازمان ها در حال حاضر سخت درخواست را از سازمان ها برای اینکه سرویس و خدمات ریپل را برای مشتریانش را اندازه کنه. صرافی آنکوین یک صرافی هندی هست که از به بعد برای مشتریانش یا استفاده کنندگان صرافی اجازه میده که ارزهای دیجیتالشان را در خرید و فروش های روزانهشان آنلاین و آفلاین استفاده کنند. کمپانی ریپل در پیشرفت و فعالیتش در سمت آسیا هنوزم ادامه دارد و یک شروع کار جدید را ریپل با کمپانی GME را اندازه کرده که مربوط به کره جنوبی هست و یک پلتفرم حمل و نقل پول یا حواله پول هست. GME یک کمپانی یا پلتفرم حواله داری پول هست، یک از بزرگترین پلتفرم های حمل و نقل پول یا شرکت حمل و نقل پول کره جنوبی هست که اضافه شد در مشتریان ریپل و هم یکی از تقریبا 300مین مشتری کمپانی ریپل هست و تارگت هدف از اینایی هست که پول بین کره جنوبی و تایلند حمل و نقل کنه با کمترین هزینه در سریع ترین وقت ممکن. و تریدرها در حال حاضر یک امیدی بزرگ و زیاد برای فصل آلت کوین ها داره. بعد میریم درباره کاردانا صحبت کنیم. کاردانا دیشب خیلی رشد کرد تا این تقریبا 1.90 دلار نام رسید. فردا نه، پس فردا روز جمعه 14 آگوست قراره آقای چارلز کاسکنسون برای تمام سرمایه گذاران کاردانا، علاقمندان کاردانا، وقت راه اندازی گوگل مینت را بیده، همون اینکه سمارت کانترکت کاردانا بیاید در بازار. بعد از اینکه آقای چارلز کاسکنسون در یکی از پادکست های یوتیوبش درباره راه اندازی سمارت کانترکت کاردانا صحبت کرد که در وسط های آگوست قرار ما وقت راه اندازی سمارت کانترکت برای شما میدیم، کاردانا رشد خیلی خوب کرده و تقریبا 20% تا 24 ساعت گذشته و 36% تقریبا در هفته گذشته رشد داشته.